प्यार की राह में मुझको यूं छोड़ने نمیخواستم دلتون رو بشکنم، اما این مورد مهم زندگیتونه. باید با فکر و دقت زیاد تصمیمتون رو بگیرید. وقتی اون محبت از اون سمت گیرش نیومد، پس اون همون محبت رو تو بقیه دنبالش گشت و طلب کرد. ستم ہے خدایا کیوں پیار بنایا جو لوٹے دل کا جہاں دل اتنا رلایا ہے غم مسکرایا کہ اپنے گیتی تو اما شما اینجا چی کار میکنی؟ راستش من برای دیدن دوستم اومدم اینجا. دیدن دوستت اونم اینجا تو این رستوران؟ عقلت سر جاشه دختر؟ اما ساکت باش. پاشا گفتم پاشا. وایسا از این ور برو. بله داداش. داداش توی راهم. پسر فشار خون مامان خیلی بالا رفته، حالش اصلا خوب نیست. زود خودتو برسون. باشه میام، همین الان میام. اومدم. ستم ہے خدایا کیوں پیار بنایا جو